ایو what is up سیکلا مستر کورتکس هستم. خیلی خوش اومدید به یک ویدئویی که هیچ وقت فکر نمی کردم اتفاق بیفته و بگیرمش. فورتنایت برگشته به حالت اول. اصلا مگه میشه اپیک گیم فورتنایت اینایی که اصلا بهشون میگفتی بابا گیمتون داداش ریده، داداش گیمتون مزخرف، درستش کن، نفر میگهش میگفت نه عالی همه چی، چه خبر، هوا چه خوبه. امروز اومدیم بریم چک کنیم ببینیم که آقا مپ قدیمی قراره بریم گریه کنیم یکم. اوکی، اگر دوست دارید که جیغ و داد و اینا نشنوید میتونید برید ویدیوی یوتیوبر دیگر نگاه کنید، چون من 100% سر هر اینچ از اینچ این مپ قراره جیغ بزنم و خوشحال باشم. همین اول لایک و سابسکرایب فراموش نشه. میریم ببینیم که چیکار میکنیم. Let's fucking go. آقا مثل 300 تا وی باکس هم بهمون داده اوت اف نوور. بچه یه اسکین سیزن بیا اینو من برمیدارم، اوجیا فقط میدونم. بیا اینم برمیدارم. ببین اصلا دیگه دارم میچینم. Let's fucking go. Holy shit. اول از همه 100 از کجا میریم؟ ما همینجا میپریم. داستی وات تیلت تاور همه چی برگشته. خدا کنه بمونه، خدا کنه. وای باورم نمیشه. گایز بهتون گفتم من قرار جیغ و داد زیاد بکنم، اینو قرار استوری کنیم. وای حسین ببین گایز استریم همین الان برید چنل پامپ گایز برید همین الان. سنجی اوکی کافیه. بذار خودمون کنترل کنم یکم. این اسمش یادم رفته. گایز همین الان برید توییچمونم فالو کنید که استریم داریم پشت سر هم. پینگم 64 یا مصطفی جعفر. هولی شت داستی خدایا. صدا پا شاتگانم انداختم. گایز مثل نوب سگا شدم چرا؟ چیل اوت با من پرو پلیرم. این گاز چیزی کنم عوض میکنم. برو حال کن دارش بیا نه یا برو داش پرو. به خدا من پرو پلیرم، جدی دارم بهتون. این اسنایپر چقدر شت بود. لیتس گو. خدا وکیلی ایده کی بود که برگرده. قربونش برم. لوت یعنی اولین وینمون رو نگیریم. جان فال دمیج نخوردم. خیلی ها دوست داشتن انگار مکانیکش هم برگرده، از جمله حسین هی میگفت ان شاءالله مکانیکش هم برگرده، ولی به حسین همونجا هم گفتم اگه مکانیکش بخواد برگرده که برنگشته خیلی بعد آپدیتشون سنگین تر می‌بوده و نیست. اصلا من مکانیک گوره بابای مکانیک. مپو تو نگاه کن، شیفتی شفت. من مشهد بیشتر بلدم این مپو دیگه. من فکر کنم موزیک نذارم پشت این ویدیو، همین صدا رو واسهتون میذارم که برادر گرامی داره انجام میده، شما همون رو گوش کنید. تیلتت هم باز کردیم. درگیری تیلتت همیشه درگیریه خدایا. پلیر هولی شت. این بازی کن کن بابا چاقال. بیا بابا راش برم روش. خدا وکیلی با پامپ بزنمش. بیا اینجا. بیا ما هم شیل میزنیم. بیا باش تموم شید دیگه. اوکی ایتس اوکی. نوب بازی در آوردم موقعی که خیلی وقت بازی نکردم. کین هل هولی شت. تا وقتی این تیم استوریمون رو بذاریم چه اصلا تپ کردم خدا. وای اوکی این دست کجا بریم؟ بذار یه جای خیلی معروف بریم. نکن که اصلا چه رتریرو
اینجا رو فکر کنم نینجا دوست داره. کامنت کرده بود زیر پست فورتنایت. بچا جدی این دست جدی میخوام وین کنم. خدا وکیلی 4 تا بات که نمیتونم منو بزنن. زشت خدا وکیلی. بررسی گایز حتما تو کامنت ها بنویسید آیا صدای این کیبورد اذیتتون میکنه؟ خب بدونم اگه این صدا اذیتتون میکنه من سعی میکنم حذفش بکنم ولی شاید یه نیمچه صدای ازش باشه. اگه اذیت میکرد بگین که از اون کیبورد واسه رکورد همیشه از یه کیبورد دیگه استفاده کنم. اینو نگاه. کجا داری میری عمو؟ باتیو کشتیم بچه‌ها برو درسته. زاپا منو بکش. آها open it. آها چیزی نمونده دیگه گایز از زندگیش. یک ایرانیه. فکر کردی من میذارم بری گایز فقط اینجا نکنید. تموم شد و رفت. بهتر اینجا نگاه 360 بوم یعنی بات بود بچه‌ها. فکر نکنید الان ذوق کردم. تایتیشال وای اینو وای خب بسته بچه واقعا بچه بازی بسته جدی دارم میگم. سلاپا خب این دوستمون حتی شیلد هم نزده بود. لیزی لینک ریسکی ریلز. اون موقعی که ریلز نبود ما ریلز داشتیم. خدا بی ربط ترین جمله زندگیم. خدا وکیل. دمیجه این وینر بوده یا علی کی داره تیر میزنه سمت ماشو نمیدونم. سمت ما نیست که باید اسکار رو توی یک رنجی بگیری که بکشی. فقط اینجوری باید باش بازی کنی اسکار رو. هیچ کی دیگه نیست ما سفره کنیم. یه حرکتی که خیلی خوشم اومده انجام دادن اینه که درست حالا به قولی انمی آماده اید بچه‌ها یک باتو بکشیم. داشتم میگفت یه چیزی خوش آمده اینه. آماده گایز. واه وای نشد. واه یالا میمیرم. این پلیره به خدا چرا اینجوری کردی؟ اوه این دست کجا بود؟ اوه ها قرار بود بریم اینجا گایز. اینجایی که میخوام برم خدا وکیلی اگه نمیدونید وای نستید تا برم بگم بهتون چیه بعد بنویسید تو کامنت ها. الان برید تو کامنت بنویسید اونجایی که من دارم میرم اسمش چیه. خدا قبلا نمیتونستی از این دیوار اینجوری بپری ولی باش تو دیگه خیلی خوب بیش از حد خوب لنگ شدی. چیکار کنم؟ میگم رو هوا بزنم. دیگه لند کردم بچه‌ها شوخی بسته. دست کم گرفتم. من دو زمان از هم دور بدم دست کم نگیرید هیچ وقت حریفاتون تو زندگیتون. اوکی این یکی رو ولی دست کم اگه گرفته باشید اشکال نداره چون یارو خیلی ترش بود. هولی بچه‌ها این دست یکی با این بود. چاک این خدا وکیلی خیلی وقت بود نبود. اینو نگاه. اون انگار نمیتونه منو بزنه ولی من تو داره میاد آماده وای نشد
با کلت همین الان گفتم دست کم نگیر. بمیر دیگه. وای نمیتونم. آها yes let's go. فکر کردم این مثل اون چیز است کامرا. آره یادم اسم اینجا رو بتونم. اینجا اسمش کوفه گایز، یعنی حداقل ما بهش میگفتیم کوفه. من گفتم اون حرفی که اون وقتی میخواستم بزنم. خدا خواستم بگم درسته مکانیک بازی چیز نکردن، ولی خوبیش حداقل اینه که گانه ها رو واقعا برگردوندن. گانه هایی که اون موقع بود دقیقا همینا بود. چرا هیچکی نیست ناموسن کناری که خدا وکیل. اوی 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 اون یه پلیره گایز. چه مکانیه خودم رو توش قرار دادم. 2 نفرن. اوکی اوکی اوکی. Oh my god, this game is woo! همینجا تموم میکنم ویدیو رو. همینجا مرسی که دیدید. عشق ببینید. یادم افتاد عجب گیمی بود. حتما سعی میکنم که توش خوب بشم. مرسی از اینکه ویدیو رو دیدید. تا یک ویدیو دیگه میبینمتون. Take it easy. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life, I never miss, that's fact, taking big swings, put your hand to the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light, ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red